سلام به همه دوستان دانازانی. در این مطلب قصد داریم به 10 شایعه بزرگ تاریخ وب که خیلی‌ها در سراسر جهان اونها رو باور کردن بپردازیم. پس در ادامه با دانازون همراه باشید. ولی قبل از اون لطفاً برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کرده و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا در صورت آپلود ویدیوی جدید به سرعت از اون باخبر بشید. هیولای مونتاک. در جولای سال 2008 انتشار مقاله‌ای در روزنامه محلی مونتاک واقع در نیویورک به همراه یک عکس منجر به پخش شایعه هیولای مونتاک شد. در این مقاله جنازه موجودی عجیب و ترسناک نشان داده میشد که به گفته این روزنامه در سواحل مونتاک پیدا شده بود. نکته جالب اینجاست که اگرچه صحت این موضوع هیچ وقت تایید نشد، اما هیچ خبر اطلاعیه‌ای هم در نفی آن منتشر نشد و هنوز هم هیچ کس نمیدونه که آیا این موجود ترسناک واقعا وجود داشته و در این صورت چه اسمی میتوان برای اون گذاشت. یک راکون، یک لاک‌پشت دریایی بدون لاک یا یک سگ بوکسور. چگونه آیپدتون رو با یه پیاز شارژ کنید؟ سایتی فیلمی رو در یوتیوب منتشر کرد که نشون میداد چطور میتوان یک دستگاه آیپد را تنها با یه پیاز شارژ کرد. نکته جالب این بود که اونقدر در این ویدیو دلایل علمی و منطقی برای این موضوع بیان میشد که در نگاه اول کاملا باورپذیر بود و به همین دلیل بود که این آموزش در ده‌ها روزنامه به چاپ رسید و کلی از ملت آیپدشون رو به پیاز دست کردن. اما بعد از گذشت یک هفته این سایت نوشت سر کار بودیم. هری شهر دربی. دن بینز انگلیسی به عنوان دروغ اول آوریل سال 2006 در سایتش نوشت که توانسته لاشه یک پری رو پیدا کنه و حاضره که اون رو در ایبی به فروش برسونه. ظاهرا این پری قلابی دن زیادی خوب ساخته شده بود چون سایتش به راحتی 20000 ویزیتور پیدا کرد و حتی بعد از اینکه اعلام شد این پری قلابیه، دن ایمیل هایی رو دریافت می‌کرد مبنی بر اینکه بهتره قبل از اینکه نفرین پری اون رو بگیره جنازه‌اش رو طی مراسمی به خاک بسپاره. دختر 15 ساله یوتیوب. در سال 2006 دختری به ظاهر 15 ساله شروع به انتشار سری ویدیوهایی کرد که در اونها خیلی ساده درد و دل و از زندگی سختش با والدینی با عقاید عجیب و غریب مذهبی تعریف کرد. این سری ویدیوها ناگهان به شدت محبوب شدن و با اینکه 2 ماه بعد معلوم شد که ساختگی و دارای فیلمنامه هستند و حتی اسم بازیگر نوجوان که جسیکا روز بود هم معلوم شد، تا اواخر سال 2008 همچنان جزو پربازدیدهای یوتیوب باقی موندن. تلویزیون گوگل. شایعه تأسیس تلویزیون گوگل سال‌هاست که به گوش میرسه. بنابراین تعجبی نداشت وقتی که در سال 2007 مارک اریکسون باهوش ویدیویی بسیار خوش‌ساخت به نام چطوری به سرویس بتای تلویزیون گوگل دسترسی پیدا کنیم منتشر کرد. ملت مو به مو آموزش رو اجرا کردند و البته به هیچی راهنمایی شدن. با وجود اینکه تلویزیون گوگل وجود خارجی نداره، ولی سایتی ساخته شد که به طور شگفت‌آوری به ویدیوی منتشر شده توسط مارک شبیه. بیل گیتس به شما همینطوری پول میده. این درسته که بیل گیتس از طریق کمپانی بیل و میلیندا گیتس در سراسر جهان به مردم کمک رسانی و کارهای خیریه انجام میده. اما شایعه‌ای که در صورت فوروارد کردن یک سری ایمیل مربوط به مایکروسافت به حساب شما پول واریز میشه به هیچ وجه صحت نداشت. ماجرا از این قرار بود که ایمیل هایی به دست ملت میرسید که مایکروسافت و AOL در حال تست یک برنامه جدید ردیابی ایمیل هستند و به حساب کسانی که این ایمیل را به دوستانشان فوروارد کنند بسته به تعداد فوروارد پول واریز میشه. شایعه عنکبوت‌های غول‌پیکر در عراق که در سال 2004 منتشر شد. این ماجرا هم از طریق یک ایمیل شروع شد. به این ترتیب که در آن از مردم خواسته میشد که برای سربازان آمریکایی در عراق دست به دعا بردارند. نه به خاطر اینکه جنگ خطرناک است یا آنها از خانواده‌شان دور هستند، بلکه به خاطر عنکبوت‌های غول‌پیکر ماقبل تاریخ که در بیابان‌های عراق به سربازان حمله می‌کنند. این شایعه البته به صورت خیلی محدودتر در جنگ اول خلیج فارس در سال 1993 ساخته شده بود که در آن بیان میشد که این عنکبوت‌ها 25 مایل در ساعت سرعت دارند. می‌توانند 10 متر در هوا بپرند و می‌توانند تا 10 اینچ طول داشته باشند. ماجرا از آنجا قابل باور شد که همراه این ایمیل عکسی هم بود که سربازی را در حالی که یکی از عنکبوت‌ها را در دست داشت نشان می‌داد. جالب‌تر این که این عنکبوت‌ها واقعا وجود دارند، اما نه به بزرگی و وحشتناکی که در عکس نشان داده شده بود، بلکه این زاویه خاص عکس بود که عنکبوت زبان بسته رو اینقدر ترسناک نشون می‌داد. سگ هرکولی. در سال 2007 عکسی منتشر شد که در آن سگی به اسم هرکول با وزنی معادل 282 پوند و اندازه‌ای تقریباً برابر یک اسب نشان داده می‌شد. گرچه این عکس فتوشاپی بود، اما جالب این که قبلا سگی به همین نام به عنوان بزرگترین سگ جهان معرفی شده بود و همین باعث باورپذیر شدن عکس شد. اما به طور مسلم این هرکول آن هرکول نبود. جنازه بزرگپا.
سال گذشته 2 شایعه پران حرفه‌ای کنفرانس مطبوعاتی به راه انداختن و در آن عکسی از جنازه یک بزرگوار نشون دادن. شدت پخش این شایعه و عکس در سطح وب به قدری بود که حتی شبکه CNN هم به آن پوشش خبری داد. یک علاقه‌مند ساده هم $50,000 برای خرید این بزرگوار به شایعه پراکنان پرداخت و تنها بسته بزرگی از یخ دریافت کرد. یکی از 2 شایعه پران که پلیس بود از کار اخراج و نفر دیگر هم دادگاهی شد. دختری که به کانگورو تبدیل شد. اما در نسخه وطنی پخش شایعه وبی حدوداً چند سال پیش بود که هرچه سایت پربازدید و حتی چند سایت خبری معتبر خبر و عکسی رو منتشر کردند مبنی بر اینکه دختر هلندی که برای لجبازی با مادر مسلمانش به قرآن او اهانت کرده بود بلافاصله آتش گرفته و به موجودی عجیب شبیه کانگورو تبدیل شده و در حال حاضر در بیمارستانی در هلند بستری است. بحث راجع به این ماجرا حتی محافل غیر مجازی رو هم در بر گرفته بود تا اینکه در نهایت معلوم شد موجود نشان داده شده در این عکس مجسمه‌ای است که در یک نمایشگاه هنرهای تجسمی در هلند نگهداری می‌شود. خب امیدوارم که از ویدیو لذت کافی رو برده باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم اون رو لایک کنین و نظرات خودتون رو تو بخش کامنت ها با اشتراک بذارید. تا یه ویدیو دیگه از دانازون، خدا نگهدار.